درود به شما همراهان خوش‌ذوق کانال تنتنانی. یه روز تازه با یه برنامه تازه، خصوصا وقتی مخاطب دوستای خوش انرژی مثل شما باشن. وجود یه پارچه آب یخ توی دل گرمای تابستون تصورش هم آدم رو خنک میکنه، ولی امیدوارم از حد تصور فراتر نرید، خصوصا اگه اول صبح و ناشتا باشین. چی میشه مگه؟ اگه شما هم مثل من به ادامه این بحث علاقه‌مند هستین، لایکو بکوبین دیگه. یکی از عادتهای خطرناک نوشیدن آب سرد با شکم خالیه. در این حالت چون بدن و آب تفاوت دمای فاحشی دارن، اعضای داخلی و در واقع موتور بدن دچار شوک میشه. اولین ضربه این شوک به کبد وارد میشه که اونو تبدیل به کبد چرب میکنه که مادر همه بیماری هاست. ضمن اینکه اعصاب هم تدریجاً درگیر میشه و در دراز مدت ما رو درگیر سردردهای مزمن، رعشه و حتی بیماری پارکینسون میکنه. پس دوستان، اگه نمیخواین دستگاه گوارش برای هضم غذا دچار اختلال بشه، حتی در حالت تشنگی هم دست رد به سینه پارچه آب یخ بزنین. خیلی سخته، اما آسون میشه وقتی بدونین که آب سرد توی معده با چربی ها چه کار میکنه. آب سرد نه تنها نمیذاره چربی ها تجزیه، هضم و جذب بشن، اونا رو که حالا دیگه سفت و سنگ شدن به حال خودشون رها میکنه تا کم کم توی سلول ها رسوب کنن و عوارض جبران ناپذیری همچون سرطان به بار بیارن. شاید برای شما هم پیش اومده که بعد از یک بیماری، یا بهتر بگم وقتی که از شرایط حاد یک بیماری بیرون اومدین و دارین دوران نقاهت رو میگذرونین، یک دفعه بیخیال مصرف بقیه دارویی که دکتر تجویز کرده میشین و میگین دیگه خوب شدم. فکر میکنین این کار عوارضی هم داره؟ 100%. درست مثل یک جعبه پر از بلور که با احتیاط حملش میکنید ولی با دیدن مقصد وسط زمین و هوا رهاش میکنید. در حالت بیماری هم سلول ها که خودشون رو سپردن به آنتی بیوتیک ها وسط راه بدون کمک رها میشن و این بار باکتری ها راحت تر میتونن سلول های ضعیف و بیدفاع بدن رو مورد حمله قرار بدن. در این که خوردن سالاد عالیه شکی نیست. در واقع سالاد گل سرسبد هر سفره است، ولی جای مصرفش کجاست؟ پیش غذا، با غذا یا پس از غذا؟ وقتی سالاد همراه با غذا یا بعد از غذا خورده میشه، سیستم گوارش دچار اختلال و در نتیجه هضم غذا تا حدی با مشکل روبرو میشه. پس بهتره سالاد رو به عنوان پیش غذا مصرف و کار دستگاه گوارش رو راحت تر کرد. ضمن اینکه پر شدن معده با سالاد باعث میشه زودتر احساس سیری کنیم و از پرخوری دست بکشیم. شیر و پنیر به عنوان معدنی از کلسیم از قدیم الایام پای ثابت و اصلی صبحانه هر ایرانی بوده و هست، در حالی که بهترین زمان برای تنظیم و جذب کلسیم شبه نه صبح، چون بیشترین میزان ترشح غده پاراتیروئید شب هنگامه. پس از این به بعد نون و پنیر و گردو رو سر سفره شام بخورین و کلسیم و فسفر بیشتری رو جذب بدنتون کنین. جلز و ولز روغن با بوی سرخ شدن مرغ و ماهی و سیب زمینی آب از لب و لوچه هر گرسنه‌ای سرازیر میکنه. اما به چه قیمتی؟ وقتی غذا سرخ میشه، درجه حرارت غذا از حرارت جوش بالاتر میره. در چنین دمایی مواد غذایی متاسفانه ارزش واقعی خود رو از دست میدن و این تازه اول ماجراست. چون غذایی که تو درجه حرارت بالا سرخ شده باشه، هضمش اصلاً آسون نیست و در دراز مدت سلامت بدن رو به خطر میندازه. همونقدر که پرخوری و بی‌توجهی به میزان کالری هایی که در شبانه روز وارد بدنمون میکنیم میتونه آزاردهنده باشه و سلامتی ما رو به خطر بندازه، به همون اندازه هم سختگیری و پرهیز غذایی خصوصاً از غذاهای لذیذ میتونه اعصاب ما رو به هم بریزه و ما رو اذیت کنه. اینه که توصیه میشه زیاد به خودمون سخت نگیریم و گاهگاهی خودمون رو با غذا یا دسر مورد علاقمون خوشحال کنیم و تأثیر این شادی رو
توی رفتار و حالتهای روانیمون نادیده نگیریم. حتما برای شما هم پیش اومده که به هر دلیلی ناچار شدین سر پای یک ساندویچ گنده رو گاز بزنین یا یه بشقاب پروپیمون غذا میل کنین، ولی وقتی برگشتین خونه بازم گرسنه بودین. تحقیقات میگه مغز انسان دیسیپلین خاصی داره و وعده غذایی رو که در حالتهای غیر معمول مثلا ایستاده یا در حال راه رفتن خورده میشه به رسمیت نمیشناسه و دستور گرسنگی میده تا غذا در شرایط طبیعی مصرف بشه. پس به جای چند بار غذا خوردن لطفاً یه بار بشقاب غذاتون رو بذارین روی میز و حداقل 10 دقیقه برای خوردن اون در آرامش وقت بذارین. یه عمر این جمله رو شنیدیم که خوردن شیرینی به هضم غذا کمک میکنه. این یه اشتباه محضه. لطفاً میل به شیرینی رو با ضرورت مصرفش اشتباه نگیرین، چون این کار نه تنها تأثیری در هضم غذا نداره، بلکه قند مدت زمان هضم و جذب غذا رو طولانی تر هم میکنه، ضمن اینکه موجب چاقی مفرط میشه. مطمئن ترین راه برای هضم غذا چند دقیقه پیاده رویه. اگه فکر میکنین با خوردن میوه قبل از خواب لطف بزرگی به خودتون میکنین، کاملا در اشتباهین، چون با این کار فقط سطح قند و در نتیجه انسولین خون رو بالا میبرین و یه خواب ناآرام رو به خودتون هدیه میکنین. بهترین زمان برای مصرف میوه صبح ناشتا تشخیص داده شده، چون بدن رو سمزدایی میکنه. دوستان این مطالب صرفاً جنبه اطلاع رسانی داره، توصیه پزشکی تخصصی تلقی نشه. لطفاً اونو جایگزین مراجعه به پزشک جهت تشخیص و درمان نکنید. از همراهی همه شما مهربونا صمیمانه سپاسگزارم. دوستان اگه اولین بار با ما همراه شدین لطفاً با سابسکرایب کردن کانال تنتنانی همراه همیشگی ما بشید و اگه برنامه رو پسندیدید لطفاً به دوستانتون هم معرفی کنید. در ضمن لایک یادتون نره. خوشحالم میکنید اگه نظرتون رو راجع به این برنامه کامنت کنید. دوستتون دارم.